توی این ویدیو قراره کاری بکنم که ویندوزتون بال در بیاره. سلام بچه، چطورید؟ من سامان هستم، اینجا چنل ساه. توی این ویدیو قراره کاری بکنم که از شر هر چی لگه توی بازی ها خلاص بشید و همینطور FPS بین 10 تا 30 تا افزایش پیدا بکنه و کلی عشق بکنید دیگه با این تنظیمات. حتما من رو با این آموزش همراه کنید. خب بچه‌ها، قبل از اینکه بریم سراغ آموزش ازتون میخوام که اون ساب کوچولو رو بزنید که خیلی میتونه به پیج من کمک بکنه و خانواده‌مون رو بزرگتر میکنه و همینطور برای رفیقاتون هم بفرستید. لایک هم حتما بکنید بچه‌ها، ویدیو رو تا به افراد بیشتری نمایش داده بشه و توی کامنت آخری که ویدیو رو دیدید بگو که چقدر تغییر رو توی این تنظیمات حس کردید. بریم سراغ آموزش. و یه نکته خیلی مهم اینه که حتما بچه‌ها 3 چیز رو همیشه آپدیت نگه دارید. یکی درایورهای سیستمتون است، مخصوصا لپتاپ، و همین که بایوس سیستمتون چه مال پی سی بود چه مال لپتاپ بود، حتما بایوساتون رو بچه آپدیت بکنید. مال مادربرد و از خود بایوس باید آپدیت بشه. یکم تخصصیه، اگه بلدید که هیچی، اگه بلد نیستید توی کامنت ها بنویسید، من بهتون یاد میدم توی یه ویدئویی. و چون که هر مادربردی آپدیت مخصوص خودش و سبک خودش رو داره، سعی کنید ببرید جای معتبر که براتون بایوسش رو حتما بچه آپدیت بکنن. خیلی تاثیرگذاره، مخصوصا بعضی از سیستم‌ها چون که تازه میان مثلا میخرید بایوساشون خیلی قدیمیه و یه سری مشکلات دارن. با آپدیت کردنش قطعا هم پرفورمنس سیستمتون بالا میره، هم افزایش FPS رو همینطوری خود به خود خواهد داشت. بریم سراغ آموزش. بچه اول ویندوز آر رو روی کیبوردتون بزنید و کلمه تمپ رو سرچ بکنید، کنترل آ و دلت هر چی توش بود پاک بکنید توی این پوشه. بعد ویندوز آر بزنید، دوباره همین تم باشه، فقط این و اونورش رو 1% بهش اضافه کنید اینجوری. و اینجا هم هر چی کش مخصوصا مال مرورگر هست رو پاک میکنید. یا خدا نزدیک 5-6 گیگ کش فقط من اینجا پاک کردم، اگه متوجه شده باشید. کلی آتشغال توش بود. و دوباره ویندوز آر رو بزنید و پری فچ رو تایپ کنید و اینجا هم کانتینیو رو بزنید. اینجا هم بچه کنترل آ دلت هر چی بود دلت کنید. نگران نباشید بچه، اینا کش اضافی هن که میمونه توی ویندوز و به هیچ دردی هم نمیخوره. یه نکته ای، وقتی این کار رو کردید ریسایکلتون پر میشه. از اینجا ایمپیتی ریسایکل بین رو بزنید و یس رو کلیک کنید و بعد کانتینیو. ببینید نزدیک 8-7 گیگ من فقط فایل تمپ داشتم، یعنی فایلی بود که اصلا به درد من نمیخورد. خب بچه نکته بعدی که خیلی مهم هستش، به زیس پی سی بیاد یا مای کامپیوتر، حالا قدیمی میگم مای کامپیوتر، و اینجا کلیک راست پراپرتیز رو بزنید. ببینید بچه تو این بخش، توی بخش جنرال شما یه دیتیلز دارید، این رو بزنید شما رو میبره به استوریج یوزد. اینجا نکات خیلی مهمی یعنی به شما میگه و اطلاعات جالبی از هارد شما به شما میده. ببینید هارد من SSD 832 گیگش یوز شده و 98 گیگ فری دارم، در حالی که اینجا اگه اینجا تمپورری فایل رو ببینید 92 گیگ فقط تمپورری هستش، یعنی فایلایی هستش که به درد نمیخورن. ببینید اینجا نوشته دانلودز، فایل هایی که دانلود شده و اینجا یه بار من رفرش میزنم فایل ها، نمیدونم دایرکتیز شدر کشه، چه میدونم یه سری چیزای آتشغالی که میمونه تو فایل ها و نزدیک 1 گیگ خورده از پوشه من رو اشغال کرده. البته این رو هم میتونید بزنید ولی این خطرناکه، چون که احتمالاً چیزی دانلود کردید که مهمه و اینجا اگه اینو بزنید اونها رو هم پاک میکنه، پس این رو نزنید. همین تیکای پایینی رو همش رو بزنید و ریموو فایل و کانتینیو رو بزنید. خب بچه‌ها کار بعدی که باید بکنید روی هارد HDD تون بزنید پراپرتیز و تو بخش تولز این جفتش رو بزنید، هم چک کنید که اسکن درایوش کنید، هم اپتیمایز رو بزنید و اینجا مثلا اون هارد HDD تون که میدونید کدوم هارده، اگه نمیدونید هم اشکال نداره، میتونید مثلا SSD تون هم فرگمنت کنید ولی خب زیاد تاثیر نداره. ولی هارد HDD هاتون رو حتما اپتیمایز و آنالیز رو بزنید و بذارید تموم بشه. یکم شاید طول بکشه ولی خیلی به مرتب شدن ویندوزتون قطعا کمک میکنه. خب بچه نکته بعدی اینه که باید بریم توی تنظیمات ستینگ ویندوز و برید تو بخش سیستم.
ببینید بچه اینجا ما یه سری تنظیمات داریم که حتما باید خاموش بشن. تو بخش فوکوس بچه ببینید این تیکا رو کامل آف بکنید، تو بخش فوکوس نیازی بهش ندارید و توی بخش نوتیفیکیشنز سعی کنید همه اینا نوتیفاش آف باشه. بخش بعدی نیربای شیرینگ هستش، آفش بکنید و بخش بعدی به بخش مولتی تاسکینگ بیاید، اینجا هم هر چی تو این صفحه دیدید آف بکنید و اینا رو هم دست نزنید، برگردید. خب بچه توی بخش فور دیولپرز یه چیزایی هستش که برای برنامه نویسا میتونید باز کنید که به نظر من کاری بهش نداشته باشید، کلا بذارید آف بمونه، اگه آف نبود آفش کنید. حتما بچه‌ها متوجه باشید که ویندوزتون باید اکتیو باشه. اگه بلد نیستید چجوری ویندوز رو اکتیو کنید حتما توی کامنت ها بنویسید، بهتون میگم چیکار بکنید که اکتیو بشه. خیلی توی عملکرد سیستمتون تاثیر میذاره، شاید باورتون نشه خودتونم. کار بعدی اینه که توی سرچ بار بنویسید استارت اپس. اینجا بچه همشو هرچی نرم افزار اضافی دارید رو آف بکنید تا سرعت بوت شدن سیستمتون بالا بره. فقط نرم افزارهایی که خیلی پایان مثلا اینتل توش دیدید یا چه میدونم AMD توش دیدید یا انویدیا توش دیدید اینا رو آف نکنید، ولی بقیه رو مثلا چه میدونم کلادفلیر، CC کلینر، اینجور نرم افزارهای اضافی، چه میدونم رایت گیمز آنتی چیتش، استیم، اینا رو همه رو آف کنید که سرعت بره بالا. بعد از این تنظیمات شما باید adjust رو بزنید و این گزینه رو برای شما میاره adjust the appearance and performance of Windows. ببینید بچه‌ها برای خوشگلی ویندوز قطعا این باید همینجوری که هست باشه، انیمیشن ها و اون کارهای گرافیکی که روی ویندوز شده تا ویندوز برای شما قشنگتر بشه، چه میدونم افکت هایی که دادن و اینا اینجا هست. اگه میبینید سیستمتون خیلی کلفت و خفنه میتونید اینا رو آف نکنید. اگه لپتاپ یا سیستمتون احساس میکنید معمولی یا ضعیفه اینا رو آف بکنید. به نظر من بهترین گزینه adjust for best performance هستش. حالا smooth edge off screen fonts رو تیکش رو بزنید که باشه، بقیه رو این گزینه رو بزنید و این رو هم آف کنید، بعد اپلای اوکی بکنید. خب بعد از اینکه به این بخش اومدید بچه‌ها به بخش استارت بیاید. اینجا برای شما یه سری چیزا رو دوباره لود میکنه که باز میشه کش بندازه، مثلا show recently add apps، یعنی بهت نشون بده که چه اپایی باز شده که وقتی شما مثلا اینو میزنی اون اپا رو به ترتیب برات میاره. چیز بدی نیست باشه، ولی خب به نظر من کلا اینا رو آف کنید برای اینکه کشینا زیاد نندازه و الکی سیستم سر این فشار بهش نده. اینا رو آف بکنید. و نکته بعدی که خیلی مهمه توی تسک بار بچه‌ها ببینید اینجا شما یه تسک ویو دارید، یه اج دارید. من این اج رو آف میکنم، نیازی بهش ندارم، شما هم آفش بکنید. تسک ویو رو هم میتونید آف بکنید، اینه چیز خاصی نیست دیگه، ویندوزاتون رو میارید، اینو میتونید با آلت و تب هم فکر کنم بزنید، بیاد آلت و تب رو نگه دارید همین کارو میکنه. پس این دوتا رو میتونید آف بکنید، تاثیرگذار قطعا توی سیستمتون. و حرکت بعدی اینه که بچه ویندوزتون رو آپدیت نگه دارید. ببینید الان من جدیدن یه آپدیت براش اومده و گذاشتم که دانلود بشه. سیستمتون رو بچه نذارید زیاد، مخصوصا اگه سیستماتون تازه از جدید خریدید نذارید دیر به دیر آپدیتش نکنید، همون لحظه ویندوزتون رو آپدیت نگه دارید، درایوراتون رو آپدیت نگه دارید. خب بچه حرکت بعدی اینه که بریم به بخش گیم. البته اینو فکر کنم دیگه همتون بدونید، اینقدر توی اینستا و این منور آموزششو دادن. ببینید ویندوزهای جدید بچه‌ها یه اپتیمایز فور ویندوز گیمز اومده که من آفش کردم برای استریمرها و کسایی که دو مانیتوره هستن یا روی بوردلس مجبورن پری بدن یا آلت و تب زیاد باید بگیرن و اینا. این روشن باشه بهتره، ولی در مجموع اگه فول اسکرین میخواد بازی کنید و FPS بالایی میخواید بگیرید این رو آف کنید و مثلا توی کال آف این رو روی های پرفورمنس مدل کارت گرافیکتون بذارید، این بخش رو روی این دوتا نذارید، حتما روی این بذارید و اینم آف کنید. اپتیمایز فور ویندوز گیمز رو آف بکنید. بقیه گیماتون رو هم حتما این تنظیمات رو روش انجام بدید. بچه بخش بعدی که باید برید ایکس باکس بار هستش، ایکس باکس بار ستینگ. اینجا هم سعی کنید حتما بار آف باشه و روشن نشده باشه.
حرکت بعدی که باید بزنید بچه‌ها دوباره ویندوز آر رو بزنید و ms config رو تایپ کنید، اینتر رو بزنید. ببینید بچه‌ها یه بخشی برای شما میاره که برمیگرده به بحث بوت کردن ویندوز شما. بهترین حالت ویندوز، حالا من خودم اینو گذاشتم، شما هم دوست داشتید همینو بذارید. بخش مهمترش اینجاست بچه‌ها. ببینید توی بوت ادوانس آپشنز رو بزنید و این نامبر آف پروسسور رو تیکش رو بزنید، بعد روی آخر بزنید. این چیه؟ این تموم هسته هایی که شما سی پی یو تون داره رو استفاده میکنه. اگر این رو آف نکنید خود سیستم برای اینکه انرژی و برق کمتری مصرف کنه این رو محدود میکنه و از همه سی پی یو استفاده نمیشه. ولی خب میتونید این رو رام بکنید و هر چقدر هستی که داشتید تهش دیگه بذارید. این ماکسیموم مموری هم میتونید تا ته از رمتون استفاده بکنید که من زیاد پیشنهاد نمی کنم. این بچه‌ها بیشتر برای زمانی که سیستم وقتی بوت میشه، یعنی حالا مثلا شما ریستارت میکنید یا روشن میکنید، از همون اول بهش میگید که آقا از هر 24 تا هستت استفاده کن، یا اگه اینو آف کنید اینو عشق خودت هر چقدر خواستی استفاده کن. ببینید مثلا گیمایی که روی استیم، من حالا توضیحش و کارش فرق میکنه، ولی گیمایی که خودشون مستقلن مثل ولوران، ببینید شو آپشن پراپرتیز، اینجا یه حرکت خیلی مهم باید بزنید، کامپیبلیتی، بیاید این دیزیبل فول اسکرین اپتیمایزیشن رو تیکش رو بدید و ران از ادمنستریتورش هم که قطعا باید بزنید و اپلای اوکی کنید. بچه این خیلی تاثیر داره، شاید مثلا تو ویندوز 11 اصلا پشماتون میریزه اینقدر تاثیرش خفنه. این یه حرکت دیگه ای هم که باید انجام بدید اینه که به دیسپلی ستینگ بیاید و اینجا این ادوانس دیسپلی رو بزنید. بچه مطمئن بشید که چوز رفرش ریتتون روی ته. ببینید مثلا من الان 144 آخرین رفرش ریتیه که میتونم بگیرم و روی همون هم هست. شما هم تست بکنید، اگه کمتر بود حتما بذاریدش روی بیشترین مقدار. این رو چوز پاور پلن رو باید بزنید دیگه، پاور پلن، چوز پاور پلن. خب ببینید بچه اینجا برای شما سه گزینه قطعا میاره، قطعا مال شما روی بالانس یا روی های پرفورمنس بذارید، یا من یک کدی بهتون میدم توی دیسکریپشن مینویسم، اون رو توی CMD سرچ کنید، بعد یه بار ویندوز رو ریستارت کنید، ویندوز آر بزنید، ویندوز آر بزنید، CMD اینتر، اینجا اون کدی که من بهتون میدم و اینجا پیست کنید، اینتر رو بزنید، یه بار ویندوزتون رو ریستارت بکنید، بعد برگردید به همینجا، یعنی به چوز پاور پلن و اینجا برای شما یه گزینه اضافه میشه به اسم Ultimate Performance که دیگه بهترین تنظیمات برای پاور هستش، یعنی بیشترین توان رو به سیستمتون میده. حتما روی های بذارید، اگه دوست داشتید اون کد رو بزنید و روی Ultimate بذارید، خیلی توی گیما بهتون کمک میکنه. یکی دیگه از تنظیماتی که باید توی ویندوز انجام بدید که ویندوزتون بهترین کارایی رو داشته باشه اینه که شما آلت دلت بزنید و به تاسک منیجر بیاید. ببینید بچه‌ها توی تاسک منیجر الان من گیمی ندارم که باز باشه. برای مثلا این OBS گیمه، میاید توی بخش گو دیتیلز و اینجا ببینید هایلایت کرده، این رو کلیک میکنید، اینجا ست پیوریتی رو روی های میذارید. برای گیم‌های مثل وارزون و ولورانت خیلی مهمه که این رو روی های بذارید. خب بچه‌ها در آخر دوباره به بخش ستینگ تنظیمات ویندوزتون بیاید، اینجا اکسسیبیلیتی رو بزنید و اینجا ویژوال افکتس این دوتا رو آف بکنید. بچه‌ها اینا هم برای خوشگلی ویندوزتونه که میتونه خیلی ویندوز رو سنگین بکنه، پس این رو هم حتما آف بکنید. خب بچه‌ها این آموزش هم به پایان رسید. اگر از این جور ویدیوها خوشت میاد حتما پیج من رو ساب بکن، از من حمایت کن. لامصب این همه بهتون آموزش خفن میدم و دمتون گرم تا ویدیو دیگه. خدا نگهدار.